سلام بچه، چطوری دارم؟ خوب باشه. من هستم. خیلی خوش اومدیم به ویدیو بچه. من امروز اومدیم یه دست با هم فری فایر بدیم، پلی بدیم، یعنی فری فایر بدیم. اصلا چی گفتم بچه؟ من کلا ویدیو هم درباره فری فایره. بزنیم داری بیا. من چطوری از این پشت میخورم؟ من نمیفهمم. من ریدم توی این منطق. بزنش آفرین. بچه خوبی هستی؟ بیا بیرون داری، بیا بیرون. اگه این اسم یه چیزی دست باشه من میگم فن ایکس من کنم جون کنم جون. بیا نزدیکتر. وای زنه تو بیا نزدیکتر. ریف داره میده. وی صدا پا اینه چرا هد نمیخور؟ من دیدم میکشم بالا هد نمیخوره واقعا که هیچی. بچه اگه میدونی بازی واقعا بده، یعنی اصلا از من انتظار یه بازی خفن نداشته باشه. لایک کامنت ساب یادتون نره. بخشه وسط بازی منم قبلش یه ویدیو دیگه داشتم میرفتم، بعد ویدیو دیام نزدم رو رکورد و ریده شد توی کل سیستم ویدیویی. بچه امیدوارم واقعا حمایت کنیم، چون قراره کاسومه خفن با خود آرش ایکسمون بریم. نظر من آرش ایکسمون من نمیفهم این پشت، من نمیفهم چجوری من دمیج دارم میخورم. کلا هر دفعه من از این پشت دارم دمیج. خب یکیشون رفت این برای خره. من از اینجا میام. اوکی اینجا چندم که صورت رو میگم که اسمم اگه اینه توضیح 10 بار دادم، چون که فن ایکسمونه. ولی در سر اسمم هم آنبنه دیگه. در مرسی دول ای تو روح اوکی دو تا بیشتر چه مردم این بچه خوبی هن. وسط بازی داری میدوی یو جلو یخ میزنم. ایزی میزنمت. پرشه یا بنزه تمرکز از تو بازی وای سرعت هم اونو کجا هنجی همه شون تن وای زن یکیشون بالاست یا او یکی پشتم یا حسین یا اول فجر ناکه وای زنه تو جاییدم. وای این کی اومد؟ چرا اینقدر تاچ اینا گیر میکنم؟ من جایدم نمیفهمم. سنس بدی هم نیست. معلوم نتونه نمیشه کرده. روی هم بلند شد ریدم تو خودم. آمپول داشتون خیلی به اون خوشگلی فول. دمام برمی سرعت. بچه حالا اگه بتونم زر نزن بابا. بچه اگه این بویس کلاشیسکو ساده است 3 رنگ نمیتونم فعلا برم. اگه هم بچه ها باشم میگم من اگه بخوایم میتونم، اگه موافق باشم و ببینم ویدیو چقدر میخوره و کامنت ها رو ببینم. اگه کامنتی بذارین امینی که آرش ایکسمون تو تلگرام هست، دوست داشته باشی میتونی باش، اگه بتونم یه ملاقاتی باش بکنم حتما باشیم یه دست کاستوم. حتی حالا اینجا ایکسمون جمع ایکسمون چند تا میرا بگیم
بالاتر. خیلی خب دوباره میریم. بچه امیدوارم از این ویدیو واقعا بچه، چون اولین ویدیو هم میدم هست یکم ای بابا و از این گان مزخرف جیزه حالم به هم یاره ما اونا بد نیستم. پینگ ما چه خوبه واقعا نه 180 اصلا فول آپشن پینگ 10 اینجا میکشه؟ بله میکشه. ایزی میزنمت چرت و پرت. یعنی نموده چرا بد رسد این 500 بکنم میشه بزنی از اون فاصله با هم لالالا وای چرا هد نمیخوره من نمیفهم دقیقه. بابا این یکی اینو جمع کنه هی من اینو میخوام یکی دیگر هم میزنم لاشی میاد اینجا لاش یکی رفت فکرم تو سونیا احساسی هم زدینش نوب سگ بزنیم یادیم بازتون دست کرده بابا رو هدشه من نمیفهمم رو هدشه داره بعد اصلا میسای داره میندازه رفت سونیا اصلا وضعیت بازیم خیلی خوبه وسط اون بازی اسکایلر وسط داره فازا مازا I may not be a game master, but I am a master of games. اینقدر این وضعیت خراب با جیجه که نمیشه بانزه دارم چقدر من خفم او مگاش اگه من اینو پینگم یکم خرابه چون که هم دارم ویدیو میگیرم و یکم پینگ به هم میرزه یکیشون بکنم دیدم بالا بوده سر موسیقی اسکولم من چرت و پرت داره فقط تیر میزنه حاجی گنگش بالاست داره همه حسابی بشه بالا منو کنش وای زن داداش کجایی تو؟ روحدشه بابا من نمیفهمم خدایی اگه ویدیو میبینید این روحدش نبود به خدا که روحدش بذاریم از صدای بازی این صدای بازیه صدا اصلا خیلی بلنده دمت هم گم دمت هم گم دادش چیکار کنم اونا بهش وضعت خیلی خرابه وایستاده بود حسابم یارو آدم میبینا شیشه میشه زدی اومدی بازی سیگاره بدیه نرو مریم میدونی عاشق چشماتم نرو مریم بزنش دیگه لایک اون هدی هم که زدی چون خوشگل بود لایکت یعنی خیلی خوشحالی والله که ما قبلا خوب میخورد دیگه نمیدونم الان چی شده دیگه نمیدونم بیا برات خریدم برای خودم نخریدم برای تو نوب خریدم نوب ما هم شدیم خوشحال
یه موش خوشحال توی بازی. ماشاءالله یه پرش سوباسایی، یه پرش دیگه همه پرش بازا. یکیشو اینجا نیست، ما بزنیم جمعش بکنم. یکیو از من یکی دیگه میپره. کدوم گوری هستی؟ بعض همون از یه حسی کردم بابا من شیرم تو سونیا، شیرم واقعا تو سونیا، چیزم تو سونیا. یعنی یه اصول خب میان یه ریوینه، اونا هم اینه گاو اونجا بایستادن. به خدا اگه سونیا تو بازی مختل کرده زندگی ما. اوه چی دایی چه وای میسی دقیقا نمیدونم. اونا که فری فایر بازی میکنن نمیدونم داداش 2 ساعت داری میزن دیگه 2 ساعتش میزده شنگا مثلا بدبخت دوستم منتظره ببینه چیکار باید بکنه. بزنم برگردم یا نه نظرت برگردم نه که با دهن همه با بازم این سونیا کل تیمشون سونیا آورده. تیم ما رو ناکن کدومشون سونیا هست. تیم ما هیچ خری سونیا نیورده داکی دنکا چی دارم یه کارای زشتی مجبور میکنی آدم رو. من یه خط کنم یه دونه نمیشست کنم نمیشست یه بشنیم آبرون بره ما تمرینی بزنم ریدم یعنی اینقدر من نوبم دوستان خورد از من زدم کی زد نصف ویدیو سر همین بود. نمیخوره اصلا میگم رد بده اگه تو بشه نشیم یکی رفت بدن وضعیت میکنم نارو ماریم میدونی صفت بنگلیم دو تا نزدیک زن کلن گرفتن SMG زدن SMG چی دارم میگم اصلا NPC یا مکتن من بهتر میزنم الان اینو گفتم باور کن اگه مکتن یه دونه هم باش کیلی گرفتم این دست ناکنم باور من اصلا اینو نمیزنم داره چرت میاره بالا من دارم رد میدم من بالا ایهی مگه اونجا نبود کدوم میری از پس بگی یکی تایه یه هت خود بمیری خدا ببین یک نفر نیست بابا این سونیا رو
not be a یه game چند master, دست تمرکز کنم یه but I am a لحظه master of games. بازی Need equipment. زیاد حرف نمیزنم. ببخشید بعض دادم من خرابتر دیگه. جلوشه با مکتب نمیزنه وایساد 4 به تک از این ایسا دیدم مثلا یارو بهش نمیخوره ایس میکنه خواهم چند بار ایس کردم ولی از این یکم بعیده یا 2 تا رو بزن یا 2 تا هم بزنه دو یارو جلو تا ناموسم نالش تو فهمه ور دادی حتی یه دونه هم نزد آی یه دونه تو میزدی دلمون خوش بود در 1999 بشه اسپیدی آجی تو بازی نیست تو روحت این فلسفه برمیدارم با اسکار سخت روح مخلفات اگه بتونستم اگه یخ بینم بخواب میبین بازی در میبینم میرفتم بالا میزرمشون چیزی نمید اوی دو نفر ای ای تو روحتون همه تونو زدم یه نفر آقا کاور بده یه خدا شاده تو ویدیو بود 2 تاشونو فولت زدم نیمه فولت به جهنم اصلا فولت نخورد یه نفرشون نمیزنه اینقدر نوبن وایساده داره نگاش میکنی یعنی اینقدر تو یه چی زدی اینقدر ضعیف شده مغز فرزد یا صدا بویا پرید به جهنم اصلا من مهم نیست صدا بویا 20 تا بویا هم پرموندم اصلا من مهم نیست ولی برای من اینه که انقدر آدم میتونه بیب باشه که انقدر 2 ساعتش آمد بخونده یه دست فنگ نونبول دو بده این دیگه ویدیو چیزه آخر ویدیو که خیلی تایمش هم زیاد شده بچه دمتون گرم هرچی از حال اگه لایک کنید ساب کنید واقعا میرم چیت میزنم براتون باز یه کم تا ناموسا میتونی بازی تو دیزر برداشی فقط ریدم تو بازی کردن همون نه آفرین بیبی بچه انتظار نداشت من هول کردم یکم تا حالا تو ویدیو یکم بازی نکردم یا میدم بیا بیا چرا نمیره این چرا نمیخوره خدای ببخشید واقعا بچه جونیور
نیمار جونیور یا وینیسیوس جونیور بسته ای داره کدوم الان پشتت میاد و این مورد عنایت قرار میده. یکی زدی ماشاءالله داره خیلی باحال بود. داشت اونی که با این بود و میزد داشت تو ته دیگه خوشحالایی. بچه دیگه یکم تمرکز. از هر وقت بگم تمرکز هم میبینم. تمرکز برم. بیا من ریدم تو این بازی کردنم. خیلی اصلا ریدم تو بازی کردن کن. بچه واقعا دارم میگم اصلا تا قبل از اینکه ویدیو رکورد کنم به خدا همه رو داشتم میزدم. اصلا من دکمه رکورد و اصلا قبلا تو آپاراتم بودم دکمه رکورد و من میزنم بازی مثلا یه جوری میشه یارو فکر میکنم اصلا من تا حالا تو بازی نیمم. چه عجب پینگ اومد این از این ور چقدر هماهنگ ناموسه. خیلی هم حالا هماهنگ چاقو کشیش خوبه. بله بچه تیزیدن. بچه من با همین چیز داشتم میپریدم نه همینجوری یه بار پریدم بازی شروع شد همونجا مونده بود و حرکت کرد. چجوری این از اینجا زد؟ من ریدم توی منطقه این بازی. چی شد اصلا؟ من دیگه از بگم پینگم پرید. خیلی ردی. دوباره بغل رد شد تازه. دوبار میس افتاد. میس زدیم میس. ببین داری بیا بابا خفه شو. یا من تیزی زنیم. ایستاتو بیشتر نرم. لایکی بام بردارم اسکاس خبرم دارم کوچه گویی اسکاس من بد نمیخوره واقعا. دیدی همون جایی که زدم و دوتاشون بلند شدن با آمپول بد نمیخوره ولی ولی چرا میزنی؟ کم داری مگه؟ طول سگ چرا لف میدی؟ 2 کیل 3 کیل بد شدی از داشت اسم بعدی میشد. بچه خلاصه دمتون گرم مثل اینجا ویدیو همراه ما بودین. لایک کامنت سابیاتون نره این زنگولش هم بزنین که هر واقع ویدیو جدید میذارم با خیر بشید. تا ویدیو بعد فعلا خدافظ.